خانم ما نه ایشونو میشناسیم و نه از عقدشون با جمال خبر داریم. به ما رحم کن خانم. الانم داری الکی منو اینجا میچرخونی که جایی که مثلا عقد کردی و به هم نشون بدی؟ آره؟ اسم اون حوریه. کی اسمش حوریه جمال؟ چه نسبتی باهات داره؟ حال باباتو ببین. از استرس لب به غذا هم نزده. بعضی وقتا حس میکنم حتی درست نفس نمیکشه. من این اشتباهو کردم. زنمو بریم؟ کجا؟ باید برم برای حوری دعا ببندم دیگه. آها، نه اون هنوز داره خودشو درست میکنه. بده من خودم میبندم. باشه چشم. ولی زنمو حتما امروز باید ببندینا. آخه مادر جان خیلی سفارش کرده. باشه. خب دیگه زنمو با اجازتون. خب چه عجله‌ایه؟ خب چی کار کنم زنمو؟ نذاشتین که عروس خانومو ببینین. دیگه وایسین برای چی؟ من واقعا شرمنده‌ام. من زنمو دارم شوخی میکنم. آها. شما که میدونین ما چقدر راهمون دوره. بهتره بریم تا غروب برسیم دیگه. آره ولی آخه هنوز هیچی هم که نخوردی. زحمت نکشید زنمو جان. من که اینجا مهمون نیستم. نه ولی اون بنده خداها که مهمونن دیگه. باید ازشون پذیرایی کنیم. صفورا زود بیا اینجا. آخه زنمو جان. آخه ماخه نداریم. نمیتونم بذارم با گلوی خشک از خونم برید بیرون. بشین. برو بشین. بله. صفورا برو زود وسایل پذیرایی رو بیار. بدو. چشم. ربیه جان من الان میام. حرفمو باور کن، من دروغ نمیگم. به خدا با جمال عقد کردم. همون روزی که قیصر برداشت بردتم روستاشون، همون روز من و جمال میخواستیم بیایم پیشتون بهتون بگیم این قضیه رو. آها میشه بگی عقد نامت کو؟ اصلا جمال کجاست؟ بعدش هم اگه با هم عقد کردین چرا نمیاد ببرتت؟ بردنت بخوره تو سرش. رفته یه جای گم و گور شده اون هیچ. هرچی هم دنبالش گشتیم پیداش نکردیم. من چطوری باور کنم ها؟ مامان شما باید باور کنی. یه داستان تخیلی رو؟ هیچ وقت. این یه داستان تخیلی نیست. اینطوری باورت نمیشه. باید ببرمت پیش دوستای جمال. اونا بهت میگن که من دارم راست میگم یا دروغ. میای با هم بریم ماری؟ مامان وایسا. حال باباتو ببین. اون توی این چند هفته یه خواب خوش نداشته. از استرس لب به غذا هم نزده. بعضی وقتا حس میکنم حتی درست نفس نمیکشه. با این وجود برای ساختن زندگی تو حفظ آبروش هر کاری که تونسته برات انجام داده. بعد تو به خاطر یه پسر بی ارزش، به خاطر یه دوستی مسخره میخوای جون باباتو بگیری؟ نه مامان.
همه کار عروسی تموم شده، اونم خیلی مفصل. اگه الان نبیاری، یعنی به جای اینکه برای تو جشن بگیریم باید زیر جنازه باباتو بگیریم. مامان. بله دیگه، چرا قبول نمی کنی بهونه تراشی میکنی و عقدی توی کار نیست؟ مامان چرا حرفمو باور نمی کنی؟ برای اینکه اصلاً همچین توقعی ازت ندارم هوری. من این اشتباهو کردم. مامان تو رو خدا کمکم کن این اشتباهو جبران کنم. کمک کنم؟ آره مامان، خواهشن کمکم کن جمالو پیدا کنم. اگه جمالو پیدا کنم ازش طلاق میگیرم. بعدش تو هر چی بگی، هر چی بخوای، همونو حاضرم انجام بدم. دیگه نمیخوام بابا رو ناراحت کنم مامان. تو یه بهونه‌ای بتراش، تاریخ عروسی رو یکم بنداز عقب‌تر. باشه. ولی بابات نباید بویی از این قضیه ببره. شریف، بله قربان. اسم اینا رو بنویس، آدرسشون هم یادداشت کن. شما هم همین که پسره باهاتون تماس گرفت فوراً به کلانتری اطلاع بدین. چشم آقا. نه جناب، از اون پسر اینجا هم خبری نشد. بله با مدیر هتل هم صحبت کردم، اینا واقعا خبری ازش ندارن. جناب فکر میکنم الان فقط یه راه داریم، همه بیمارستان‌های این شهر رو زیر و رو کنیم. بله آقا. به نظرم بیشتر از این نیاز نیست تو بیمارستان بمونه. کارای ترخیصش رو انجام بده تا شبم مرخصش کن. آخه دکتر، این هنوز اسمش هم یادش نیومده. چطوری همینجوری مرخصش کنیم؟ آخه کجا بره؟ تو چند ساله داری تو این بیمارستان کار میکنی؟ 7 سال. مریضایی که فراموشی گرفتنم دیدی؟ بله دکتر. خودت میدونی چقدر طول میکشه تا حافظشون برگرده، درسته؟ بله دکتر. برگه ترخیصشو بنویس و مرخصش کن. دکتر ولی من که قبلا بهت گفته بودم نمیخواد اینقدر بهش دل ببندی. تو کار خودتو بکن. چرا از دست من عصبانی میشی؟ مگه من گفتم عزیزت از اینجا بره؟ مریم، خودت فکر کن دیگه. این بیچاره تا کی باید اینجا بیفته؟ معلوم نیست چقدر طول میکشه تا حافظش برگرده. خودت هم اینو خوب میدونی. اینم میدونم که برای اینکه خوب شه باید حسابی بهش رسیدگی بشه. اون نمیتونه از خودش مراقبت کنه. بعد چطوری میخواد داروهاشو بخوره؟ کجا میخواد بره؟ با یه مددکار حرف میزنیم. اگه هم بخوای میتونی از احوالش با خبر باشی. سعی کن اینو درک کنی.
من با بابام رو راست حرف میزنم. مگه دیوونه شدی؟ من دیوونه نیستم نیوشا. من دیوونه بودم که این همه مدت داشتم وقتم رو هدر میدادم. باید از همون اول خودم با بابام حرف میزدم. شایدم داری درست میگی. اگه از همون اول حرفتو میزدی قضیه تا اینجا کش نمی اومد. همون اول تموم میشد. اون آدمی که همین الانم مشکل قلبی داره به نظر چقدر طول میکشه که قلبش وایسه؟ هوری، حداقل با یکی درست را بیا دختر. اولش که عمو بهت بد کرد، بعد رفتی سمت جمال، بعد جمال بد کرد اومدی سمت عمو. حالا مگه اومدی طرفش؟ حداقل ثابت قدم باش. برای چی شک داری آخه؟ واسه اینکه اگه بخوام سمت بابام باشم. هنوزم وقت هست آقای داماد. برو باهاش حرف بزن. میخوای شمارش رو بگیرم؟ میدونی همه ی حرفای اصلی رو همین الان باید بزنی، وگرنه شب عروسی به پرسیدن اسم و این چیزا میگذره. پاشو، شورشو در نیار. همه مثل تو بی‌حیا نیستن دختر. شاه میره من خجالتیه، بذار خجالتی بمونه. حداقل بذاری صدقه رو بدم. خوب شد پا شد رفت، وگرنه تو رمین خودش میکرد. یادته عروسی خودش از رو پشت بوم ظلم میزد به همه. دختری بی‌حیا. اینو ببین. کارت ترخیصته. اینقدر رو تخت بیمارستان خوابیدی؟ کلافه نشدی؟ الان دیگه راحت میشی از اینجا. جمال، جمال، اسمم جماله. پاشو بیا. جمال؟ شنیدم جمال. اسم خیلی قشنگیه. دیگه پاشو. بلند شو. تو که هنوز با مددکار حرف نزدی، داری کجا میبریش؟ خونه. چی؟ آره دارم میبرمش خونه خودمون. مگه دیوونه شدی؟ همین الانشم کلی حرف از تنها موندن من و تو دارن در میارن. اگه یه جوون بینامونشونم ببری خونه، بقیه چه فکری میکنن؟ هر کی هر فکری میخواد بکنه. ولی من نمیتونم اونو تنهاش بذارم. مریم،
اون خونه مال دوتامونه. این که اون میتونه بیاد اونجا یا نه رو تنهایی نمیتونی تصمیم بگیری. پس اگه مشکلی داری یه خونه دیگه پیدا میکنم. خیلی داری به خودت ظلم میکنی. فقط دارم سعی میکنم زندگی یه نفر رو نجات بدم. چطور میتونید این کارو بکنید؟ من هیچی، به فکر جمال باشین. ناسلامتی دوستتونه. چند بار بگیم نمیدونیم خانم. خانم ما نه ایشونو میشناسیم نه از عقدشون با جمال خبر داریم. نه مامان، این دوتا دروغ میگن. اینا شاهد عقد من و جمال بودن. حرفمو باور کن، من دارم میگم دیگه. اینا دارن دروغ میگن. به ما رحم کن خانم. ما آدمای شریفی هستیم، داریم نون زن و بچه‌مون رو در میاریم. شما و جمال هر ارتباطی دارین برای خودتون نگه دارین، ما رو قاطی نکنین. ببینید من دارم بهتون التماس میکنم، دارم منتتون رو میکشم. راستشو به مامانم بگین که وقتی منو جمال عقد میکردیم شما شاهد بودین. وگرنه اینا منو به یکی دیگه میدن، به عقد یکی دیگه. بعد شما هم تو گناه من شریک میشید. دارم بهتون التماس میکنم. هوری بسته دیگه. نه. یعنی چی؟ داری جلوی همه آبرومونو میبری دختر. ساکت شو. مامان اینا دارن دروغ میگن. بیا بریم. مامان ببین چی میگم. یه لحظه وایسا، دارم میگم اینا دروغ میگن. مامان ببین چی میگم. جمال، من دارم میرم بیمارستان. غذا رو درست کردم تو آشپزخونه است. هر وقت گشنت شد بخور. داروهات هم برات میذارم. غذا تو خوردی اونا رو هم یادت نره. راستی اگه در زدن نمیخواد در رو باز کنی، من و فائزه خودمون کلید داریم. خودمون در رو باز میکنیم میایم تو. باشه جمال. یه وقت بیرون نری یا هوری. کی؟ هوری. اسم اون هوریه. کیو میگی؟ کی اسمش هوریه جمال؟ چه نسبتی باهات داره؟ مامان فقط یه لحظه صبر کن. میدونم که اینجاست. داری چی کار میکنی؟ من میدونم مامان، میدونم اینجا بود. هوری ببین چی میگه. گوش کن، وایسا. میگم وایسا ببین چی میگم. چقدر میخوای برای ثابت کردن این دروغت اینجا بچرخی؟ نه مامان، من دروغ نمیگم. یه لحظه بخوام بیام. بیا بریم. نه مامان، حرفمو باور نمیکنی. بس کن دیگه، بیا. نه مامان، حرفمو باور کن. دارم راستشو میگم. گوش کن. هرچی باید میشنیدم و شنیدم. بیا. مامان بذار یه بار دیگه بگردم. فقط یه بار بیا با هم دیگه بریم. مامان دارم راست. اون دوستای جمال اصلا تو رو نمیشناختن. الانم داری الکی منو اینجا میچرخونی که جایی که مثلا عقد کردی و به هم نشون بدی. آره؟ برای چی منو دست انداختی هوری؟ عشق تو رو دیوونت کرده دختر. این کارو نکن.
از خرش شیطون بیا پایین. نه مامان، باید حرفمو باور کنی. اون روز انقدر که استرس داشتم نمیدونستم کجا دارم میرم. تو واقعا نمیدونستی کجا دارن عقدت میکنن؟ عاقدت کیه؟ یا چی داره میگه بهت؟ تو کدوم گوری اومده بودی؟ مامان حرفمو باور بس کن. هوری، اگه اون پسره دهاتی بی سواد پشت کوهی اینو میگفت باور میکردم، ولی تو اینو نگو. تو یه دختر زرنگ و تحصیل کرده ای که داری این حرفا رو میزنی نمیتونم باور کنم. اصلا من هیچی. مطمئن باش هیچ کس دیگه هم این حرفای احمقانه رو باور نمیکنه. ولی شما باید باور کنی چون حقیقت اینه. اون موقع فقط داشتم به شما و بابا فکر میکردم. راست میگم پس مامان. برای همین اومدی عقد کردی؟ فکر نمیکردم انقدر چشم سفید باشی. نمیتونی هم که ثابت کنی. مامان من دارم ببین چی میگم. اگه بخوای بیشتر از این آبرو ریزی کنی مطمئن باش اول میرم باباتو با یه تیر خلاص میکنم، بعدم خودمو. کجا رفته بودی آخه؟ گوشی تو چرا جواب نمیدی؟ با هوری رفته بودیم یکم خرید بکنیم. بی خبر این همه وقت بیرونی. گوشی تو چرا جواب نمیدی؟ شرمنده شفی، آخه گوشیم سایلنت بود، ببخشید. موبایل هوری چی؟ اونو که یادمون رفت با خودمون ببریم. از دست تو هوری. باشه حالا تو هم آروم باش. اومدیم دیگه. برای هوری کادو فرستادن از طرف خانواده شوهرش. دیدی بهت گفتم زود باش بیا. خانم ما نه ایشونو میشناسیم و نه از عقدشون با جمال خبر داریم. به ما رحم کن خانم. ما آدمای شریفی هستیم، داریم نون زن و بچه‌مون رو در میاریم. شما و جمال هر ارتباطی داریم برای خودتون نگه داریم، ما رو قاطی نکنیم. اگه بخوای بیشتر از این آبرو ریزی را بندازی اول باباتو با یه تیر خلاص میکنم هوری، بعدشم خودمو. بیا جمال، من برات سوپ پختم. تو صبح داشتی اسم هوری رو میگفتی. یادت اومد کیه؟ اگه یادت نیست اشکالی نداره. بعدم کم کم یادت میاد. اصلا نیازی نیست به مغزت فشار بیاری جمال. هر وقت یادت اومد
برای چی سوپتو نمیخوری؟ برای تو درست کردم. جمال. خب باشه. اینجا بشین، من برم داروهاتو برات بیارم. صفورا، صفورا. خاله، نیوشا، اگه اومدی اینجا داستان تخیلی هوری رو به هم بگی تا باور کنم بهتره بری. ولی خاله اون هوری دروغ نمیگه، داره راستشو میگه. نکنه تو عقدش بودی؟ نه. پس چطوری باید حرفتو باور کنم؟ چه مدرکی داری ها؟ هوری پشت تلفن بهم گفت. ازم خواست یه مقدار لباس و خرت و پرت براش جمع کنم. اگه میخواین از مامانم بپرسین. آخه اون چمدونی رو که میخواستم بدم به هوری دید. پس میخوای به هم بگی که به هوری کمک کردی فرار کنه. بعد ببینم مامانت هم از این موضوع خبر داشته؟ یعنی مامانت هم از این قضیه خبر داشت؟ نه خاله. نه. مامانم اصلا خبر نداره. تو هم روحت خبر نداره نیوشا، میدونم. من مادر هوریم. خوب میدونم که نمیتونه همچین کار گنده‌ای بکنه. اون به تو، به ما، به هممون داره دروغ میگه که یه جوری بتونه از این عروسی خلاص بشه. ولی اگه این ازدواج رو قبول نکنه من و پدرش زنده نمیمونیم. حتی خود هوری هم نمیذارن زنده بمونه. نمیدونم چطوری میخواد قبول کنه. ولی شک نکن که خانواده شوهرش اونو زنده نمیذارن. اگه این برای ما حکم آبرو رو داره، برای اونا حکم غیرت رو داره. هوری گزینه دیگه ای نداره. یه گزینه دیگه هم هست. خودم با بابام رو راست حرف میزنم. مگه دیوونه شدی؟ من دیوونه نیستم نیوشا. من دیوونه بودم که این همه مدت داشتم وقتم رو هدر میدادم. باید از همون اول خودم با بابام حرف میزدم. شایدم داری درست میگی. اگه از همون اول حرفتو میزدی قضیه تا اینجا کش نمی اومد. همون اول تموم میشد. اون آدمی که همین الانم مشکل قلبی داره به نظر چقدر طول میکشه که قلبش وایسه؟ هوری، حداقل با یکی درست را بیا دختر. اولش که عمو بهت بد کرد، بعد رفتی سمت جمال، بعد جمال بد کرد اومدی سمت عمو. حالا مگه اومدی طرفش؟ حداقل ثابت قدم باش. برای چی شک داری آخه؟ واسه این که اگه بخوام سمت بابام باشم باید الان که عقد کردم یه عقد دیگه هم بکنم. فهمیدی؟ یه عقد دیگه چیه هوری؟ اگه فکر میکنی کاغذی که تو و اون جمال بی همه چیز ترسو با هم امضا کردین عقد حساب میشه، بی خیالش شو. چون کسی که عقد کرده نباید همچین کاری با تو بکنه. فهمیدی؟ حالا که اون بزدل سر حرفش نمونده تو برای چی له له میزنی؟ من له له نمیزنم. از عذاب خدا میترسم. این وضعیتی که داره منو سمت گناه میکشه. من دارم از اون میترسم. ناراحت نشی یا هوری، ولی نافرمانی از پدر و مادر بزرگترین گناهه. وقتی از اون گناه نترسیدی پس از این یکی هم نترس. چی داری میگی نیوشا؟ بله، برای اینکه دیگه از این تصمیمای احمقانت خسته شدم. اگه خسته شدی؟ پس اینجا چی کار میکنی؟
برو از اینجا، برو خونت. بهت گفتم برو. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.